رسیده روزی مادرم نیست. شکوهی ای در بام و درم نیست. بجز یک کف دعای گریه آلود، برایش ارغمانی دیگرم نیست. رسیده روزی مادر هم بهاران، تو ای مادر به زیر خاک پنهان. ز دل صد گفته ها دارم برایت، به کی گویم دریغا مادری جان. رسیده روزی مادری من، شکسته قامت و بال و پری من. دو چشمی چار دارم سوی گورت، کجایی ای همه بحر و بری من. رسیده روزی مادرم نیست. دلم سوزد برای مادری جان، برای مادری در خاک پنهان. برای آن عزیزی چشم در راه، همانی که ز حالم بود آگاه. همانی که نمی خوابید تا روز، یگانه مهربانم بود و دلسوز. بجای جان طفلش جان می داد، همه عمر عزیزش داده برباد. دو چشمش خیره کرده زندگانی، کجا مانده نشان از جوانی. اگر خار خلد بر پای فرزند، جدا می گشت جسمش بند از بند. ولی ما لحظه شادش نکردیم، به پای خود شدیم یادش نکردیم. دل نازک او را آب کردیم، ورا آزرده و ناتاب کردیم. تو دیگر به پیشوازم دمی در نمی برایی. تو دیگر با لهجه خود بر من نمی سرایی. پسر عزیزم آمد، پسر غزل نویسم آمد. تو دیگر نمی توانی که میان پیرزنها، ز من افتخار سازی به هزار و یک تمنا. پسر عزیزم آمد، پسر غزل نویسم آمد. تو دیگر فرار کردی به جهانی سرد و خاموش. تو دیگر نمی کشایی به نبیرگانت آغوش، که دهی دعای اقبال که ببخشی نیکی و پر و بال. ز کنار خاک بودی، به کنار خاک رفتی. ز ده مزار بودی، به مزار پاک رفتی. شدی یادی جاودانی، به مداری بی مداری زندگانی. چو به یاد آورم من همه آن عذاب جانت، تب و سوز و استخوانت، فلج اجل فشانت. قلمم فلج شود زود، همه هستیم کند دود.